اما قسمی که میبینین بازار رو با پایین روان است و اتریوم قیمتش پایینتر شده است. بیت کوین همچنان تمام بازارهای مالی پایین رفته است. حالا جای ترس است؟ نه، من نمیترسم. حالا برات میخوایم که قشنگ تشریح بکنم که چرا من نمیترسم و برعکس من خوشحال هستم که زیادتر میتونم از یا بخرم. و اگر نمیفهمی فعلا چی کارا باید انجام بدی، چه قسم سرمایه گذاری بکنی یا هم در نقص هستی، چی کارهای را مقدماتی را انجام بدی، ویدیو مخصوص خودت است. کسایی که خصوصا آمدن سرمایه گذاری برای کریپتو کردن، بیت کوین، اتریوم، آلت کوین ها همه چیز است. درباره اخبار صحبت میکنیم و استراتژی شخصی ما در این حالت زمانی که قیمت رو با پایین روان است رو من میخوایم برای شما بیان بکنم که چی کار باید شما انجام بدید زمانی که بازار به این شکل رو با پایین روان است. اگر ویدیوی قبلی مرا که دیروز گذاشته بودم شما میدیدین، من برای شما کاملا گفتم که نظر من طرف نزولی بازار بیشتر است تا طرف سودی بازار. به خاطر چی؟ به خاطر که خبرهای جدیدی که آمد داخل سوشال میدیا، من کمک متوجه شدم که قیمت بازار لنگرش طرف نزولی بیشتر است. شارپی افتیده است، 3798 3800 دلار یک واحد اتریوم شده. بیت کوین همچنان قیمت 1,05,000 دیده. اما قسم گفتم قیمت میتونه تا شادوی قبلی که برای خود ساخته را دوباره بیاد تاچ بکنم و حتی پایینتر از اون بره. قیمتایی که من برای شما گفتم اون قیمت‌ها رو میتونین برین در ویدیوی قبلی ببینین، میتونه که اونجا برسه. بازم در موردش صحبت میکنم درباره همه چیزای دیگه افتیده زیادتر. حالا اگه سکند آلت کوین تنها ال ای که پیش ما هست رشد کرده که میتونین با گذاشتن لیمیت از استفاده بکنین. حالا بگذاریم دامینانسی بیت کوین در حالت رشد است. طلا ETH جدید زده، قیمت 4385 4380 ETH زده، یعنی بلندترین قیمت خود دیده. بعد رقم هم شارپی بالا روان است. بیت کوین در مقابل اتریوم اینجا ذره منفی بوده، پس دوباره سعودی کرده رئیس خدا. در مورد دلار هم نزولی است در عین شکل که بیت کوین نزولی است، S&P 500 نزولی است، نزدق نزولی است. روندش تسلا روندش سعودی است. اینجا میتونه تا قیمت 396 بعد دوباره پایین. بیت کوین در بازار آمریکا 1,06,000 دلار آمریکایی، این مناطقی که براتون گفته بودم شکستان قشنگ رو با پایین و با این مناسب قیمت پایینتر میبینیم. قیمت پایینتر میبینیم. هر پول بک که اینجا برای ما بزنه به نظر من وقت موقع خوب فروش است، به خاطر که میتونیم قیمتای 91,000 90,000 رو ببینیم. 90,000 91,000 دیدین میتونین که چشم بود داخل بیت کوین برین و بیت کوین بخرین. قیمت چند؟ قیمت 91,000 92,000 از 90,000 پایین. حتی قیمت‌های اگر پایین‌تر ببینیم قیمت 78 تا 80,000 که قیمت از روند نزولی میشه اون زمان، ولی قبل از اون میتونین که اینجا قیمت‌های 90,000 92,000 اتریوم و بیت کوین، البته بیت کوین که اینجا هست، بیت کوین بخرین تقریبا چند درصد منفی رو برامون نشون میده. یک مثلا تقریبا ما این چارت از چندین روز پیش است، از هفته‌های پیش است گذاشتن 12% منفی دیگه ما داریم. اگر اینجا من بگذارم 12% منفی دیگه، حالا بگیریم زیادتر بسازیم میشه 13 14% منفی دیگه. 14% منفی که از 1,06,000 قیمت بیت کوین به 91,000. ببینید من نمیفهم چرا مردم میترسن زمانی که بیت کوین بالا میره. لطفاً امیر راستی برای من جواب بده. وقتی قیمت بیت کوین بالا میره همگی میگه ای کاش قیمتش پس دوباره پایین بیاد که من از بیت کوین بخرم که دوباره فایده بکنم. و زمانی که بیت کوین دوباره پایین میاد همگی میگه که الا از بین رفت، مرد، پودر شد، فلان شد، بسمدان شد. یعنی من اصلا نمیتونم درک بکنم زمانی که بیت کوین بالا میره. کلگی در اینستاگرام در ریپلی های استوری من نوشته میکنه که کاش بیت کوین پس دوباره زیر 100,000 بیاد یا زیر 110,000 بیاد که من برم بیت کوین بخرم. حالا که بیت کوین از 1,10,000 پایین رفته است، نزدیک به تقریبا میخواد که 90,000 91,000 شوه. این زمان وقتی که رسید تو باز نمیخری فکر میکنی قیمت میره دیگه هم پایینتر و بیت کوین از بین میره و بعدش دوباره که رشد کرد میره دوباره باز پشیمان هستی که ای کاش من اون زمان میخریدم که حالا من میفروختم فایده میگرفتم. من اصلا نمیتونم درک بکنم. اکثریت عین کارا میکنن. زمانی میرن بیت کوین میخرن، زمانی که بیت کوین رفت ETH زد، زمانی که ETH زد میرن کلشون بیت کوین میخرن و همشون هم نقص میکنن. 90-98% از مردم وقتی قیمت پایین است کس نمیخواد بخریشه. عجیب است برای من، خیلی زود عجیب است. و بعدش همه گیرم میخواد که موتور لوکس داشته باشه، خانه لوکس داشته باشه، ساعتای لوکس داشته باشه، نمیفهم این لوکس، سفر برن ما نمیفهم این کار بکنن او کار بکنن، تلفن، همه چیزا لوکس هم میخوان ولی استرس از این بازار کشیدن نمیتونن. یکی در بازار نزولی برن بخرن نمیتونن این کارا کردن و بعدش هم همیشه وقت رویاهاشون هم خیلی بزرگ است، خیلی بزرگ است که مثلا من این کار میکنم اون کار میکنم. این وقت باید بری بیت کوین بخری. قیمت بیت کوین میبینیم شارپی نووا و رفتیده رو ایسته. فکر میکنی این دوامدار خواد بود تا آخر عمر قسم خواد بود؟ فکر میکنی دلار ترامپ و نمیفهم کابینهش یا قصه دلار نخواد بودن؟ همین قسم میمونن که دلار بره پودر شوه صفر شوه. گفتم قیمت های بیت کوین اگر بیاید ببینید به این شکل بازی میکنه بیت کوین و کسی اگر بتونه بفهمه که چه قسمی بازی میکنه. اینجا مثلا سقف که شکستان رو به بالا قیمتش سعودی شد ولی فعلا سقف شکستان رو به پایین. اینجا ببینید
سقف رو پایین شکستانده و به این مناسبت قیمت میتونه پایین تر به قیمت ها چند ببینیم قیمت 91000 90000 ببینیم در چند روز پیش روی به قیمت پاز دوباره یک پول بک هم شاید بزنه پاز دوباره به این شکل بیای 93000 92000 91000 اینجا گپ معاملاتی را پر بکنه که من در چند وقت پیش در موردش صحبت کردم و از این شروع بکنه اساسا رو به بالا رفتن و ایتی جدید بزنه ولی اینم گارانتی وجود نداره شاید از اینجا بیا بشکنه بیا پایین برای $1 امریکایی شود کس نمیفهمه ولی اگر ای که از اینجا پس تاییدی بده برای ما میتونیم که منتظر باشیم قیمت‌های بلندتر میبینیم و خبرهای خوب در مقابل بازار بیاید نه یک خبرهای بد مثل جنگ شروع شود بین روسیه و نفهم اروپا و فلان بسمدان که وقتی کار نمیته و وقت مرا ملامت هم نکنین که چرا تو دیگه پس زده بودی و برای فعلا از آلت کوین ها دوری بکنین آلت کوین هایی که مثلا ریسکی است قیمت‌های مثلا نفهم پایین است و هر کدوم از بعد رقم ریزش میکنن مثل سولونا مثلا فعلا البته سولونا که آلت کوین بد نیست مثل اکس آر پی ببینین در ویدیوی قبلی براتون گفتم وقتی به این شکل شارپی مفته امکان بیشتر میده که یک 40% دیگه هم به مثلا منفی اینجا مثلا 40% دیگه منفی بزنه خود تا فعلا از 40% 15% منفی شد از روزی که من ویدیو در موردش گرفتیم تا بالا 15-14% پایین منفی اینجا میتونه که تا 50% هم فاکینگ منفی شوه مثلا خود اکس آر پی خوش نداشتم از اول هم خوش نبود ارزهای دیگه هم در کل برات صحبت میکنم بیت کوین ایتریوم اوکی است سولونا کمی ریسکی تر نمیفهم اپتوس و سوی و سی و نمیفهم سلر و نمیفهم پکسل و ترت و لغت و اپتوس و این و آن و عینه و این کلش دور بان به خاطر اگر بازار یک دفعه شارپی بفته همشون 30% 40% خواهد افتاد و این مایندستتون بگردونین فعلا اگر بری تو سل شورت بگیری بعد نفت نیست به ضررت است خوب متوجه باش ویدیوی دیروزه که بازار کمه که سعودی بوده را او وقت باید شورتش میگیرید که من برای ویدیو گفتم حالا کمه که دیر شده منتظر باش که پول بک بازار بزنه شاید هم که پایین بیاد پول بک بزنم بعدش پوزیشن های شورت یا لانگی که میگیری بعدش در مقابلش بگی مثلا اینه تمامشون روندشون نزولی است تقریبا 71% فاکینگ منفی اینجا 18-20% فعلا منفی شده انویدیا و همگیش وضعیت خیلی گنده است یو اس دی پیک شده بود بریم درباره خبرها بخونیم اکس توییتر را بریم بخونیم طلا را ببینیم که $30 تریلیون مارکت کپ شد و بالا رفت ETH زد برای خود European Central Bank President says Bitcoin will not be included in any EU Central Bank reserve اوکی ولی میبینیم در آینده که ترامپ بیای کار انجام بده و ببینیم کسی دیگه انجامش نده مارکت کپ طلا فعلا طلا شده $30 تریلیون سیلور شده $3 تریلیون گوگل شده $3 تریلیون و بیت کوین پشت سر سیلور بود که بیت کوین یکم که وضعیتش قرمز این سایکل های مارکت تقریبا به این شکل میباشه بازار رشد میکنه هایپ میشه پس دوباره یک دفعه میفته کم کم میره و برای خود یک دونه پول بک میزنه و از این شروع میکنه به ریختن شاید هم که ما با این منطقه بازار هستیم کس نمیفهمه اوکی یا شاید هم در این منطقه بازار شاید هم این منطقه بازار هستیم ما مثل که اینجا گفته اینجای بازار هستیم و بعدش از این شروع میکنه بازار کسی نمیفهمه و هر کس خودش میفهمه کارش هر کاری که بکنه بیت کوین 8000 ولی که فعلا 6000 است کسی بیت کوین نمیخواد کلی میخواد گلد بخره ولی مطمئن هستم در آینده نه چندان دوره دوباره بیت کوین جایگاه خود میگیره و ما بیت کوین 2.4 تریلیون میرسونه خود به نزدیک به 3 تریلیون پشت سر سیلور خود ان شاء الله که میرسونه و هیچ کدام مشکلی ما برش نمیبینم قبلا بالاتر از آمازون بود پشت سر سیلور بود ولی فعلا افتیده نمبر 8 شده و با از آمازون که کمی پایین تر آمده it's so over اینجا هم گفته بودن که قیمت 16000 و 15000 بود زمان گفت که قیمت رفت از بین رفت اینجا it's over بازم گفتن از بین رفت اینجا هم از بین رفت اینجا هم بازم دوباره همو شیرهایی که خودشان خوش دارن انجام دادن Dear Mr. President just one more bull run I promise to take the profit just فقط یک دفعه دیگه هم میگم برو بازار بول بساز میخوایم پولای خود بگیریم باز خلاص دیگه کار نمیخوایم بکنم Keep dreaming Bitcoin is never going to hit 100,000 okay Gold is more likely to hit 1 million than Bitcoin این زمان سال 2019 گفته بود که بیت کوین یک لگه هیچ زمانی نمیشه و حالا گفته که طلا میتونه 1 میلیون شوه ولی بیت کوین نه یعنی به این کارایش سرچپه پیش میره همو چارت هست که قبلا نشون دادم حالا هر کس از دل خود هر گپی میزنه وقتی ببینید بازار منفی باشه همگی میاد در مورد منفی بودن بازار صحبت میکنن که چه قسم بازار منفی است و چه قسم بازار فاکد اپ میشه در چند روز پیش روی که من نمیفهمم کی منوش میگن که بیت کوین زیرو میشه از مایکرو میلی سکند بم لایک فلان این ویدیو عدد پیش چشمت میاد کی میاد باز تریدر نخبه ما گفته بودم که اتریوم بیت کوین چندان ارزایی برای سرمایه گذاری نیست استاک بهتر است فارکس بهتر است
میان شروع میکنن گپ زدن فلان ویدیوی 200 سال پیش ما رو ببینن، در اونجا گفته بودم که بیت کوین و اتریوم یا فلان پایین میاد، ولی این دیدین امروز پایین آمد. فرداش که پس دوباره که بالا رفت باز پستای خود دیلیت میکنن. از من هیچ پست من دیلیت نیست. حتی آلت کوین هایی گفتیم فکت اپ شده، همشان رفتن از بین رفتن، هنوزم در جا هستن. برین ویدیوهای ما رو ببینین. ما سال 2022 که سوشال میدیا شروع کردم کار بیت کوین 16000 و 15000 ما برای شما میگفتیم که بیت کوین امروز میبینین که بیت کوین به کجا رسیده و همشون درباره آلت کوین ها و اتریوم و 800 من در موردش صحبت میکنم. امروز که از 4700 تا 3800 افتیده باشه من میترسم نه من 800 خریده میشه. متوجه هستی؟ 5 دقیقه پیش 250 میلیون دلار از مارکت کریپتو برآمد کسایی که لانگ گرفته بودن. بایننس فاوندر سیزی گفته که بین 5 لک تا 1 میلیون دمی سایکل پیش روی بیت کوین میتونه که بره. حالا ببینیم که چی میشه. من خوشبین هستم ولی وارد نیفتم. بلک راک has just bought 46.9 million worth of Ethereum. ببخشید. They're buying it deep. اونا با خریدار هستن در قیمت های پایین تر. Gold is up 7% in week. Something ain't right. این راست میگه. کدام جنگش های چه کدام گپ بشه به خاطر که طلا وقتی رشد میکنه به این مناسبت کدام جنگ و کدام کار میشه. اینم به فکرش باشین حتما. شاید هم اجازه نشه. If Hamas continue to kill people in Gaza, which was not the deal, we will have no choice but to go and kill them. Thank you for your attention to this matter. گفته اگر حماس دوباره شروع بکنه کشتن مردم در غزه، ما دیگه کدام آپشن یا کدام انتخاب نداریم به جز اینکه بریم داخل اونجا بکشیمشون. دیگه تمام خبرها قسمی بعد از که جنگ میتونه شده اونجا. در کل نه تنها بلک راک بیت کوین سودا کرده تاریخ 30 میلیون 10 میلیون 29 میلیون 14 خریدایش ببینید 400 500 600 900 میلیون دلار فروشاتش 30 میلیون 10 میلیون 29 میلیون که اصلا خنده است. اتریوم در 15 اکتبر 164 میلیون دلار اتریوم خریده، در 16 اکتبر 46 میلیون دلار اتریوم خریده. بلک راک یا اونقدر نادان و بی‌عقل هستن که هیچ چیز نمیفهمن، رفتن ناخ میخرن. و اینجا بیت وایز فکر کنم خریده 12.3 میلیون دلار اتریوم خریده. و اینجا اگه بیت کوین مکمل شه ببینید در 16 اکتبر فروشی بوده 530 میلیون دلار از داخل مارکت برآمده. مارکت ایتی فعال البته فروختن. President Trump and Russia President Putin to meet in Hungary دیگه میشه Hungary to discuss ending the war in Ukraine. اوکی اینی خبر بسیار خوب است. اگه این خبر بیاد و جنگ خاتمه پیدا بکنه طلات دوباره نزولی میشه و بیت کوین سعودی میشه. خوب باز ببینید بعداً. President Trump says America will never sell the bitcoins. بشنوید چی میگه. From this day on America will follow the rule that every Bitcoin knows very well. Never sell your Bitcoin. That's a little phrase that they have. I don't know if that's right or not. Who the hell knows, right? زبان خود میگه که بیت کوین تا نفروشین. خبرها و قدر هم زیاد نیسته. PayPal has integrated Ethereum payments. اوکی پیپال میتونه با فعلا اینتگریت کرده، مرج کرده یا وصل کرده اتریوم و پیمنت های خود. فامیل ترامپ 1 میلیارد دلار عاید کردن از کریپتو. دیگه کل خبرها و داخلی و بیرونی کلش خودشان میفهمن، از همون خاطر فایده زیاد هم میکنن دیگه. بیتکوین is seeing its first red October since 2018. از 2018 دفعه اول است که بدترین اکتبر یا سرخترین اکتبر خود میبینه. بیتکوین is going forever. اوکی همین بود خبرهای امروز بچه‌ها. اگه خوشتون آمد حتما لایک بکنین و صفحه ما را داشته باشین. خبرهای خیلی خوبم دارم تا چند روز دیگه در پرتغال یکی از کنفرانس های کریپتو هستم. حتما میره اونجا ویدیو براتون میسازم. خیلی بزرگای کریپتو اونجا میاد. ببینیم که چی میشه. توکل به خدای کریم و رحیم. و بازم بهتون بگویم از بازار نترسین، شروع بکنین سرمایه گذاری را از دی سی استفاده کنین، پولایتون بیارین تقسیم بکنین اینجا اونجا. مثلا هر وقتی که بازار منفی میشه بیاین خرید بزنین و میتونین داخل صرافی بایننس کار بکنین. لینکش در پایین از دیسکریپشن اینی کیو آر کدش هست، میتونین که برین وارد شوین. و همچنین میتونین که داخل افغانستان فیوچرز بازی بکنین. اگر در اروپا و آمریکا یا میتونین صرافی کیس اکس فیوچرز بازی بکنین. هیچ مشکل نداره، لینک از اون داخل دیسکریپشن هست. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزا.